سیاوش شاهزاده ایرانی به دستیسه گرسیوز و به دست گروی زره و به فرمان افراسیاب شاه توران مظلومانه کشته میشه. خبر این رویداد هولناک به همسرش فرنگیز که بار داره میرسه. ز خان سیاوش برآمد خروش، جهانی ز گرسیوز آمد به جوش. همه بندگان موی کردند باز، فرنگیز مشکین کمند دراز برید و میان را به گیسو ببست، به ناخن گل ارغوان را بخست. سر ماه رویان گسسته کمند، خراشید روی و بمانده نژند. به آواز بر جان افراسیاب، به نفرید با نرگس و گل پراب. خروشش به گوش سپهبد رسید، چون ناله زار و نفرین شنید. به گرسیوز بدنشان شاه گفت، که این را به کوی آوری در نهفت. شبانگه به درگه بریدش کشان، بر روزبانان مردم کشان. خبر به پیران ویسه میرسه از آنچه که افراسیاب با سیاوش کرد و آنچه اکنون میخواهد با فرنگیز دختر خودش بکنه. فرنگیز را دید چون بیهوشان، گرفته ورا روزبانان کشان. به چنگال هر یکی تیغ تیز، ز درگاه برخاست رستخیز. همه دل پر از درد و دیده پراب، ز کردار بدگوهر افراسیاب. که این هول کاریست با درد و بیم، که اکنون فرنگیز را بر دو نیم زنند و شود پادشاهی تباه. مرو را نخواند کسی نیز شاه. پیران به نزد افراسیاب میره برای نجات جان فرنگیز و همزمان نفرین میکنه به افراسیاب برای آنچه که بر سر سیاوش بوده. چرا بر دلت چیره شد خیر دیو، ببرد از رخت شرم کیهان خدیو. بکشتی سیاوخش را بیگناه، به خاک اندر انداختی نام و جاه. به ایران رسد زین بدی آگهی، بگرید بر این تخت شاهنشهی. بسا تاجداران ایران زمین، که با لشکر آیند پر درد و کین. جهان آرمیده ز دست بدی، شده آشکارا ره ایزدی. فریبند دیوی ز دوزخ بجست، بیامد دل شاه از این سان بخست. بران اهرمن نیز نفرین سزد، که پیچید رایت سوی رای بد. پشیمان شوی زین به روز دراز، ببینی و مانی به گرم و گداز. ندانم که این گفتن بد ز کیست، و زین آفریننده را رای چیست. که تا زندگی بر تو نفرین بود، پس از زندگی دوزخ آیین بود. که تا زندگی بر تو نفرین بود، پس از زندگی دوزخ آیین بود. یاد و خاطره مهسا و مهساها که فرنگیسان و سیاوشان امروز ایران ما هستند تا جاوید زنده بود.